بهرام جان در یک کمان شدیم با در راه رفتیم یک موسیقی نواختیم یک کشیدیم این روز دبری من نیست بورده دارم شاو یک جا بیده یک جا اومده گفت اکا جان مرا این بچه تکلیف کردستیان من اکا جان گفت خواهی میرم قطعی همین روان شما بچه مرا گیری روی ماشین زویدید کنه روی خونه روی ما یک توی برادر بودک ده کمتر چی میگن تبریک کردیم و برامده رفت بعد گفت اکا جان بریم کستون بروک فسان پوشیدگی خوش رو خیست رفت نمیدونم چی گه بود تلفن ها ساعتی 5 ساعت تلفن در عقیب ماشین شیشتگی هم پشتکی سرش زدگه پشتکی سرش هم خیلی زدگه در عقیب ماشین شیشتگی و میزنن میزنن پشتکی سرش هم خیلی دو داره که ما خلق ناز میدید با خلق بود نه زن گودک شاور ده دمون در بالا ساختمان میکنم گفت اکا جان هم خیلی با که جای میشید صحبتش میگه چی خیلی بود میگفت بچه شما جمعیت ما را دیدستی که ما چه تنجیم امونیم شما میدونید چه خیلی کیفیت هایی ما محیطمون تنجه این زن و کودکاتون آزاده خوبن خدا همین فقط در سری مملکتی ما باشن نمیخوایم ما آزاد میگردیم توی میکنیم تماشا میکنیم فقط گپش همین بود